خانم دکتر، مردم در مورد هجر سوالات زیادی میپرسن. میشه ازتون خواهش کنم یکی از پرونده هاتون رو تو این رابطه برامون تعریف کنید؟ بله حتما. یکی از این پرونده ها مربوط به آقای حسینیه. ایشون تو دفتر کارش نشسته بود، آبدارچی میاد، یه نامه میذاره روی میزش، میگه مال شماست. درشو باز میکنه، یک ابلاغ از طرف دادگاه بود، موضوعش ابطال سند بود. میفته تو هول و بلا، یعنی چی؟ ابطال سند دیگه چیه؟ کدوم سند؟ قبل از جلسه میره دادگاه تا ببینه موضوع چیه. پرونده رو میخونه، میبینه که یک آقایی به نام آقای میرزایی علیهش دادخواست ابطال سند داده. این آقای میرزایی همونیه که 2 سال پیش خونه‌ش رو با آقای حسینی فروخته بود. پسرش مدعی میشه پدرم موقع انجام معامله مهجور بوده، حق معامله نداشته، معاملش باطله. برای همین اول میره دادگاه، حکم هجر پدرش رو میگیره و خودش قیمش میشه و بعد به قیمومت از پدرش ابطال سند علیه آقای حسینی رو به دادگاه میده. یعنی حکم هجر آقای میرزایی موقع فروش خونه هنوز صادر نشده بود؟ 2 سال بعد از فروش خونه و سند زدن پسرش رفته حکم هجرشو گرفته؟ بله، صادر نشده بود اون موقع. خب بعد چی شد؟ آقای حسینی تو جلسه دادگاه شرکت میکنه، میگه آقای قاضی، من 2 سال پیش که خونم رو از آقای میرزایی خریدم حالش خوب بود، مشکلی نداشت. خودش اومد مباینامه رو امضا کرد، پولشو دادم. بعد از یه مدتی هم رفتیم دفتر خونه، سند رو به نام من زد و منم بقیه پولشو دادم. هجر یعنی چی؟ قاضی میگه طبق این حکم هجر آقای میرزایی موقع تنظیم معامله مهجور بوده. هجرش هم از نوع جنونه. جنون یعنی چی؟ یعنی کسی که اختلال روانی داره. یعنی هر کسی اختلال روانی داشته باشه جنون داره؟ نه همه. اگر بیماری روانی در حدی باشه که باعث بشه اون فرد فاقد اراده بشه و قوه تمیز و تشخیص صلاح و مصلحت خودش رو نداشته باشه، این فرد مهجوره و بهش میگن مجنون. یه همچین آدمایی نه حق مداخله در امور مالی خودشونو دارن و نه امور غیر مالی خودشونو دارن. به اصطلاح به این اشخاص میگن که اهلیت لازم برای تصمیم گیری در امور مالی و غیر مالی خودشون رو ندارن. هیچ مجنونی نمیتونه در امور مالی و غیر مالی خودش مداخله بکنه؟ کسانی که جنون دارن 2 دستن. بعضیا جنونشون دوره‌ای، ادواریه. به اصطلاح در یک دوره خوبن، در یک دوره خوب نیستن. مثلا ممکنه در فصل پاییز بیماری اینا عود بکنه، حالشون بد بشه و بعد به مرور خوب میشن و در بقیه ایام سال حالشون خوبه. موقعی که اینها حالشون خوب نیست حق مداخله ندارن در اون دوره پاییز، در اون فصل پاییز حق مداخله در امور مالی و غیر مالی خودشون رو ندارن. اما بعد از اینکه اون فصل تموم میشه، اون دوره تموم میشه و دوره سلامتشون آغاز میشه، مثل بقیه افراد میتونن در امور مالی و غیر مالی خودشون مداخله کنن و اتخاذ تصمیم کنن. برعکس یه عده هستن که بیماریشون دائمی، فصلی نیست، دوره‌ای نیست. این افراد تا کاملا خوب نشن نمیتونن نه در امور مالی و نه در امور غیر مالی خودشون مداخله کنن، مثل آقای میرزایی. پس کی باید کارشون رو انجام بده؟ بسته به موردشه، ولی یا قیم کارشون رو انجام میده. اگه خودشون انجام بدن چی میشه؟ اقداماتشون اعتبار نداره، مثل همین آقای میرزایی که معاملش از اساس باطله. اگه معامله اینها باطل باشه اون وقت خونه دیگه مال آقای حسینی نمیشه؟ نه دیگه، انگار اصلا معامله‌ای صورت نگرفته. تکلیف پولی که آقای حسینی بابت خونه داده بود چی میشه؟ قیم آقای میرزایی یعنی پسرش باید از اموال خود مهجور اون پول رو به آقای حسینی برگردونه. همون پولی رو که بهش داده برمیگردونه یا نه باید به قیمت روز بهش برگردونه؟ نه دیگه، همون پولی رو که بنده خدا اون روز داده باید بهش برگردونه. ای بابا، خب اینجوری که بعد گذشته 2 سال با وجود افزایش قیمت و تورم شاید دیگه حتی نصف اون خونه رو هم نتونه بخره، درسته؟ بله واقعا همینطوره. این ضرری که اینجور موقعا به این خریدارا وارد میشه یک واقعیته. خب تقصیر آقای حسینی چیه؟ چجوری باید متوجه میشد آقای میرزایی اون موقع مشکل روانی داشته؟ اینطوری که من متوجه شدم آقای میرزایی موقع انجام معامله از نظر ظاهری مشکلی نداشته.
بله همینطوره. خیلی از مهجورا مثل همین آقای میرزایی در وهله اول نشون نمیده که مهجورن، اما وقتی که با اینا نشست و برخاست میشه، گفتگو میشه، یه رفتارهایی میکنن، یه حرفایی میزنن که نشون میده از نظر روحی روانی یه مشکلاتی دارن. این آقای حسینی هم اگر دقت میکرد و یه گفتگویی نشست و برخاستی که چند جلسه با آقای میرزایی برگزار میکرد، شاید متوجه رفتارهای غیر عادی در آقای میرزایی میشد و یا حداقل یه شکایی میکرد. خریدارها باید هوشیار باشن، چندین جلسه نشست و برخاست با فروشنده داشته باشن، رفتارش رو زیر نظر بگیرن تا مطمئن بشن که مشکلی وجود نداره، بعد معامله کنن. میدونید آقای دکتر مشکل کجا حادتره؟ مگه از این حادترم میشه؟ کجا؟ جایی که وکیل فروشنده همه کارا رو انجام میده و خریدار اصلا فروشنده رو نمیبینه. اینجور موقع ها باید حتما هر جوری شده فروشنده رو از نزدیک ببینن، باهاش نشست و برخاستی داشته باشن، گفتگویی داشته باشن تا مطمئن بشن که از نظر روحی روانی مشکلی نداره، بعد معامله کنن. بالاخره سرنوشت این پرونده آقای حسینی چی شد؟ هیچی دیگه. آقای حسینی به حکم حجر اعتراض میکنه. دادگاه مجددا وارد رسیدگی میشه، نظر پزشکی قانونی رو میگیره. پزشکی قانونی بعد از اینکه دوباره آقای میرزایی رو معاینه میکنه، همچنان اعلام میکنه که آقای میرزایی زمان انجام معامله محجور بوده. نتیجهش چی میشه؟ بطلان معامله دیگه؟ بله دقیقاً. یه سوال، هر کسی که محجوره یعنی جنون داره؟ نه، همه محجورا مجنون نیستن. بعضیا رو بهشون میگن صفی که اینا اوضاعشون یه مقدار بهتر از اون افرادی که جنون دارن. هر کدوم از اینا آثار حقوقی خاص خودشو داره. پس اگر اجازه بدید سوالاتم رو در مورد افراد صفی توی کلیپ دیگه از خدمتون بپرسم. بله، به نظر منم بهتره که تفکیک بشن. مسئله حجر واقعا خیلی مهمه. موقع انجام معامله خیلی دقت کنید. اگه شک کردین طرف معاملتون از لحاظ روحی روانی حتی یکم غیر طبیعیه، معامله نکنید تا مطمئن بشین که طرف مقابلتون کاملا سالمه، چون ممکنه بعدش مشکلات زیادی مثل آقای حسینی براتون پیش بیاد.